وقتی بیمارستان تنهاش میذارین حداقل بهش پول میدادین دیگه. پسرم اون موقع شب انقدر گیج بودم که اصلا حواسم نبود. و تو؟ چه نیازی بود با حمزه تماس بگیری؟ مگه ما مرده بودی؟ من با عمو تماس گرفته بودم. حمزه هم تلفن خونه رو جواب داد. عجب، من که تماس از دست رفته ندارم. این بچه گوشی هم نداره. محض رضای خدا مگه چند سالشه؟ چرا گوشی نداره؟ من که بهش گوشی داده بودم. گوشیت کو؟ خراب شده. خراب شده که من چی کار میتونم بکنم؟ شما دوتا هم اومدین خونه، یعنی مامان اونجا تنها گذاشتین؟ خب عمو جلیلم اومد دیگه، واسه همین اومدیم. باشه، منم میرم. مامان گوشی منو ندیدی؟ نمیدونم چرا پیداش نمیکنم. گوشیت؟ این حاله منظورم اینه که پشت بالشت بود. نه